برادرای عزیز و گرامی، یک موضوع بسیار داغ روز، حج رفتن زمانی که قرضدار هستین. یعنی یا قرضدار هستین یا با پول قرض شما میخواهید که مقصد حج روید. از نظر شریعت خودمون آیا برای آدم قرضدار اجازت هست که رفته مقصد خانه خدا را عبادت کند و زیارت کند و حاجی شود و گشته بیاید؟ وقتی میبینی که مردم حقیقتا میخواهند اجر بگیرن، میخواهند ثواب بگیرن، میخواهند مقصد یک زحمت کلانی را به ذمه بگیرن، ولی نمیدانند که در عوض این عبادت چون ثواب نه، پاداش نه، پیش خدای مهربان گناهگار شدیستند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بچه‌ها خوبین تین؟ همه مردم تاجیک و ازبک ایازی گرانیت سر گذشته اومدگان ان شاء الله با هم خود طرف مسکو با هم خود هم گذشتگی 100% به یگام دپورت به یگام پرابلم اومدگی هم ان شاء الله. همه شاتورو گرانیت ها. یک دقیقه گوش کن، دیگه فرزندت از پیشابکنی منع می شود. میدونین این چیه؟ چوده عصر 21 سیستیت انوریز برای نفرانی که پیشاب میکنن خود را اداره کرده نمیتونن. بعضی حالاتای میشه که پدر و مادرام در همین سیتواسیا قرار دارن. شما میتونین در نمرویی که در شبکه پروفیل مونده. الحمدلله و صلات و سلام علی رسول الله. از خداوند بسیار توانا و بزرگ دعاگو هستم که خداوند در هر جایی که باشین در حفظ و امانش نگهبانتان باشد و همه آرزوهای نیکی که چی دنیوی باشد چی اخروی باشد خدای مهربان از شما برآورده گرداند. علالخصوص جمعی برادرای مایی که در غریبی هستین، خداوند کارهاتون در فعالیتاتون در برار و برکت و کشایش نصیب کند. برادرای عزیز و گرامی، یک موضوع بسیار داغ روز، خیلی و خیلی مهم، انشاءالله من به سمع شما میرسانم که این حج رفتن زمانی که قرضدار هستین. یعنی یا قرضدار هستین یا با پول قرض شما میخواهید که مقصد حج روید. آیا همین از نظر دین خودمون، از نظر شریعت خودمون، آیا برای آدم قرضدار اجازت هست که رفته مقصد خانه خدا را عبادت کند و زیارت کند و حاجی شود و گشته بیاید؟ برادران عزیز و گرامی، من میدانم که این موضوع کمتر موضوع نازک هم هست. یک حدیث هم از پیامبر گرامی هم داریم صلی الله علیه و سلم که کلم الناس بقدر عقولهم، البته با مردم با مقدار همون درک فهمیش و عقلش صحبت کنین، زیرا بعضی نفرهای هست که شاید این صحبت ها را یا نادرست قبول میکنن یا غرضناک قبول میکنن، یا شاید که بعضی برادرایی که در این کار به منفعت اونها هست، به فایده اونها هست و مردم از درست و نادرست بودن رفتن حج با قرض آگاه که نمیکنن، شاید هر گونه قبول کرده باشند، ولی ما بگیم که نظر اونها به قبول اونها البته هیچ اهمیتی برای من ندارد، زیرا که من یک مسئولیت به ذمه دارم که این مسئولیت هم پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم به ذمه من گذاشته است که لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیه ما یحب لنفسه. پیامبر گرامی فرمود که ایمانت کامل نیست. بین مقصد
اشاره به سوی من یا اشاره به سوی جمعی بنده های خدایی که امروز از این کار منفعت زیاد میبرین، ولی درست و نادرست مقصد برای مردم آگاه نمیکنین، اشاره میکند که ایمان هاتون کامل نیست تا آن زمانی که آنچه برای خودتان دوست میدارین برای برادر مسلمان تان دوست ندارین. یعنی البته راه درست یافتن، در راه درست قدم زدن که من که علم او را دارم، آگاهی از او که دارم، دیگران را اگر آگاه نکنم، پیامبر گرامی میگد که ترا ایمانت کامل نیست. الله رحمت کند محمد اقبال لاهوری را، میگفت ترسم از شرم تو در روز شمار، پرسدد آن آب و روی و اعتبار. علم حق از حضرت ما برده ای، پس چرا بر دیگران نسپرده ای؟ جناب محمد اقبال لاهوری میگفت از یک سؤال پروردگارم روز قیامت میترسم. آن چی سؤال است؟ این است که ما از نعمت علم دین وقتی بر تو دادیم، همه علم خواندگی تا به گوش دیگران رسانیدی یا نرسانیدی؟ ببینیم برادرای عزیز، خیلی بگیم برای صاحب علم ها این خیلی کاری یک مسئولیت خیلی گران است که الله مهربان وقتی که میپرسه که آیا دانستگی تانا به گوش مردم رسانیدین یا نرسانیدین، یا اینکه مقصد احتیاط کردین یا اینکه ترسیدین. از این لحاظ یعنی بگیم با ذمه ما برادرای عزیز این خیلی مهم است. الله رحمت و مغفرت کند جناب شیخ سعدی را، میگو اگر بینی که نابینا و چاه است دیگر خاموش بنشینی گناه است. وقتی میبینی که مردم حقیقتا میخواهند اجر بگیرن، میخواهند ثواب بگیرن، میخواهند مقصد یک زحمت کلانی را به ذمه بگیرن، ولی نمیدانند که در عوض این عبادت چون ثواب نه، پاداش نه، پیش خدای مهربان گناهگار شدیستند. وقتی تو میگه اینها را که میبینی و اونها را آگاه نمیکنی، برای تو هم گناه نوشته میشود، زیرا که سبب گمراهی اونها، سبب در خطا رفتن اونها شما هستین که البته مردم آگاه نکردین. یا الله رحمت کنه صوفی علیه را، میگو اژدهای خفته در چاه میرود جانب او اعمای، تو که دیده خبر نمیسازی با مسلمانیت چی مینازی؟ البته همین عملها و کردارهایی را که امروز میبینی مقصد مردم نادرست یا خطا یا یک بگیم در او دستور شریعت نیست، ولی ای را دیده و ولی خاموش میباشی یا ای را دیده و خود همچون مثل نابینا میگردانی، آیا با دین با مسلمانی تو چی مینازی؟ از این لحاظ برادران عزیز و گرامی، در هر یک سخن ما، در هر یک حرف ما اهمیت بدین که آیا ما از کتاب خدا و پیامبر بیرون میبرویم یا نمیبرویم. آیا ببینیم که همین دلالت های ما مقصد به منفعتی خب دین من هست یا نه؟ آیا فرموده خدا و رسول من هست یا نه؟ پس میایم سر موضوع. جمع علما، جمع دانشمندان میگن 5 چیز برای حج رفتن مهمه. برای آنی که شما حاجی شوین یا برای آنی که حج روین 5 چیز یکی از شرطهای بگیم قبول حجه. یکم مسلمان بودن، دوم به سین بلاغت رسیدن، یعنی به سین بلاغت رسیدن که چگونه که در شریعت مقصد انا بچه ها را 12 میگیم، دخترها را 9 میگیم. اگر اما علامت های بلوغ در او پیدا نشید، بعدا مثال از سین سال 15 سالگی اینها را همچون سین بلاغت میگیم، یعنی در سین بلاغت رسیدگی باشند. سیوم عقلهاشون در جاشون باشند، یعنی دیوانه نباشند. چهارم آزاد باشند،
یعنی او زمانها که غلامداری ها بود، یعنی غلام نباشد، آزاد باشد. پنجم استطاعت داشته باشد. استطاعت به معنای امکانیت مالی داشته باشد، یعنی مبلغ و پول و شرایط داشته باشد. برادرای عزیز و گرامی، ما دو نوع عبادت داریم. عبادت های بدنی داریم، عبادت های مالی داریم. عبادت های بدنی مثل نماز، مثل روزه، یا مثال عبادت های بدنی هست، یعنی انسان با حرکت و با جسمش انجام میده. عبادت مالی ما باشد، این زکات است که از مالی داشتگی من زکات میتیم. ولی باز عبادتی بگیم مالی دیگر من، هم مالی و هم بدنی، این حجه که هم به حرکت و به جسم هم به مبلغ انجام یابد. برای همین آیت قرآن صراحتاً بیان میکند. شما سوره آل عمران ببینید، آیت 97. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. الله مهربان بین، برای هر یک آدم آشکارا هست. معنا چی است؟ از برای خدا حج کنین، به خاطر خدا حج کنین، حج هاتون خالصانه باشد. و اینه که زمانی که استطاعت چه داشته باشید، یعنی امکانیت مالی داشته باشید. ما زاد و راحله میگیم، ما زاد و راحله میگیم، یعنی حتی در زمانهای پیشتر که حالی سمالیات نبود، کشتی نبود، ماشین نبود، مردم 6 ماه و 1 سال برای زیارت حج می رفتن. شریعت میگه که همین 1 سالی که همین آدم از خانش برآمده و می رود و با گشته می آید، باید 1 ساله حتی خوراکی تامینات خانش تا آمدنش حتی تامین باشد. بعضم این با مبلغ در دستش داشته باشد که مثال در راه می رود با گشته می آید. انا همین امکانیت داشته باشد، بعد وای میگه در گردنش حج فرض می شود. امروز برادرای عزیز، امروز ما که عبارتی مثال سفرهای ما عبارت بلند تا 1 ماه هست، کمترینش مثال 10 روز است، 1 هفته است، از بس که بسیار رفت و آمده خیلی آسان شدگی است. ولی برای این هم مبلغ در کاره، یعنی مبلغ در کار. اگر ما داشته باشیم همون مبلغ حج و باز هم در خانه همه امکانیت های خانواده من اگر همه تأمین باشد، در همین جبهه در گردن ما فرض می شود که ما رفته مقصد حج چور کنیم، ادا کنیم. از این لحاظ معلوم است که آیت قرآن صراحتاً گفته من استطاع الیه سبیلا. شما اگر قدرت و قوتی پول، مال، شرایطی حج رفتن داری، فرزندکان مقصد شکمباشون سیرن، تنکاشون پوشیدن، ببین صاحب خانه هستی، صاحب بگیم آنچه که از بگیم اساسهای خانه هستند، حاجتهایی که اصلی که در درون خانه هست، همه اینها تامین هست. همینجا در گردنت چی می شود؟ حج فرض می شود. همین هم برادرای عزیز و گرامی در عمر 1 بار، در عمر 1 بار همین پیامبر گرامی ما صلی الله علیه وسلم در عمر 1 بار حج فرضی کرده است. شما میتونین جناب امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی حتی میارد حضرت امام قتاده را وقتی که انس ابن مالک، از انس ابن مالک وقتی پرسید رضی الله عنه، وقتی پرسید پیامبر من چند بار حج کرد، گفت 1 بار حج کردن. این سال همون 10 هجرت بود و آیت فرض شدن حج هم سال 9 هجرت بود و سال 10 پیامبر من رفتن حج کردن و بعد این 13 ماه بعد، یعنی 1 سال
بالاترک حضرت حیات پدرود گفتند. از این لحاظ در عمرمانم یک بار در گردنمان فرض است که ما رفته حج کنیم. از این لحاظ برادران عزیز و گرامی، معلوم شد که برای نفرهایی که شما قرض دارید، برای نفرهایی که حتی در مثال مهاجرت باشید، بسیارتون ایپاتیکا گرفتگی، یعنی یا خانه خریدین یا ماشین خریدین یا زمین خریدین، خلاص از بانک ها حتی قرض دارید. در گردن شما برادرای عزیز فرض و واجب و سنت نیست که شما مقصد رفته حج کنید. شما باید که قرض ها را از گردنتون ساقط کنید. تمام علما و دانشمندا میگن آدم قرض داره حجش صحیح نمی شود. من 5 چیزی که برای درست شدن حج بود به گوش شما رسانیدم. یکی از اونا امکانیت مالی باشه میگه، یعنی آدمی کمبغل، آدمی قرضدار، اینها برادرای عزیز در گردنشون حج فرض و واجب نیست. شاید شما را انسانهای پیدا شود که چی میگن، ای خیلی برادر عزیز بزند که تو مثال ایپاتیکا گرفته یا قرض گرفته، ممکن ای 20 سال 25 سال دا تو ایرا مثال قرض کنده نتونی، بعد میستی مقصد حج نکرده. برادرای عزیز این سخنهای ابلهانه، این سخنهای جاهلانه، این سخنهای است که شما را در تحریک میدارن، شما را فریب میکنن تا که بگیم بالای سوخته یک نمکا تا جایی که دست شما را بگیرن، تا جایی شما را دلبرداری کنن که شما مقصد آدم قرضدار حتی رفته در اونجا به حضور دلتونم حج کرده نمیتونین، شما در اندیشه قرضاتون هستید. از این لحاظ یعنی به گپ‌ها و سفسطه‌های اینا داده نشینو، هر چیزی که برای شما به خاطر خدا میگیم شما گوش کنید که در گردن شما فرض واجب نیست. یعنی بین که شریعت که شما وقتی که پدر و مادراتون خدمت میکنین، در چهره پدر و مادراتون نظر رحمت میکنین، وقتی شما میرین نماز جمعه میخونین، وقتی شما دل یک برادر مسلمان خرسان میکنین، الله مهربان در نامه اعمالتون همون صرف و خرج زحمت حاجی را در نامه اعمال شما همین نویسن. از این لحاظ این معنای یگان غضب خدا را نداره. این یگان معنای بگیم که یعنی پس بدن شما را در پیشگاه خدا نداره که شما زمانی که در دنیا قرضدار شدید. به این خاطر اگر شما با همین قرضهای داشتگیتونم شما رفته اگر حج هم کردین، حجاتون در نزد الله و رسول هیچ صحیحیت هم ندارد و این حج مقبولم مبرورم حساب نمیخواد. بعضی های دیگرمون قرضدار یک طرف وسیله هایی که برای زندگی ما میفروشیم، ماشینا ما فروختیم، گاوا ما فروختیم، زمین ها ما فروختیم، بچه‌ها ما بگیم با یک مهنت و زحمت و مشکلات کار میکنن، مجبور میکنیم که مرا مقصد حج روان کن. او همسایه ما حج رفت، اونا و امکیت حج رفت، اونا و ینگت حج رفت، اونا و اپت حج رفت. یعنی ببین که از روی بخیلی ها مونه، از روی حسد مونه، از روی کینه های داشتگی مونه، ما در پیشمون مقصد میگذاریم که بریم حج کنیم. آخه این حج از کجا درست میشود؟ میگه با خدا دادگان ستیزه مکن، اونها را خدا داده است. کسی را میبینه که امکانیت مالی داره و میره و حج میکنه، با اونها ما برادرای عزیز، مادرای عزیز بخیل نشیم. با بخیلی ما یک گره گناهگار میشیم و با همین مقصد هم اگر رفته حج هم کنیم بیاییم، حج ما هم درست نمیشود. زیرا یکمش شرایط نداشتیم، دویمش که نیتهای ما نیتهای نیک نیست، نیتهای ما به خاطر خدا نیست. از این لحاظ من در این همو سخن شاعر که میگفت که دلخوش از آنیم که حج می رویم، دلخوش از آنیم که حج می رویم، غافل از آن که حج، غافل از آن
غافل از آن که کج می رویم. بین خرسندیم که حج میکنیم ولی نمیدانیم که ما در این اراده حج ما نیتهای نادرست کردگی. برای همین من همچون یک مسئول به ذمم بود بس هم شما رسانم که همو نفرهایی که حتی اگر یگان قرضدار خواهد که حج روان کنه همو قرضدار قرض شب کند. البته برادر عزیز این بهتر این بالاتره. قرضهاشون بکنید، مجبورشون نکنید که بیا حج برید. او ضرورت داره، او خستگی داره، او ماندگی داره. او از قرض بیچاره نه نمازی بگیم درست خوانده میتونه، نه طعامی بگیم با موافقی تعبش خورده میتونه. برای همین قرضدارایی که هستین خداوند همه مشکلاتتون آسان کنه. ولی سفیان ثوری را خدا رحمت کنه تا جای میگفت که حتی آدم قرضدار حق خوردن گوشت نداره. با معنای چی میگه؟ با معنای که تیزتر قرض بکند، تیزتر قرض بکند. امروز وقتی شما با 2-3 هزار دلار دیگر را برده در اونجا صرف میکنین، خرج میکنین و من 1000% میگم که شما در همون جمع سری تازه ندارید، در همون جمع دلاتون درمنده که شما مثال آدمای قرض دارید. نگیرین از بانک ها قرض نگیرین. مثال خب برای حج رفتن یا کدامید که قرضداری بانکی ایپاتیک چیزی باشد همین ذمت در قرض هست در گردنت حج فرض واجب و سنت نیست. نکنی کارا که حج در پیشگاه خداوند هیچ قبولیت نداره. و نفرهایی که در این کارا مسئولی مقصد مردم حج میبرید. خب همین مسئله را شما فهمونید، شما گویید، شما برآمدا کنید. انشاءالله شاید برادرای باشن که همونها هم مثل همین منواری خب تاکید کردن که برادرها قرضدار باشین. مقصد شما نیت حج نکنید، برین هم قرضاتون هم کنید. لیکن بعضی گرگه های هسته که برای فرقی نداره، برای هم یک چند فایز پولی تره که در کیسش میزنه او کای پروای تو داره که تو قرضداری، تو درمندی، تو چی حالت داری. از این لحاظ در همینجا من صحبت ما برادر عزیز تمام میکنم. ولی انشاءالله گمانم همینه که شما مقصد آن چیزی رو که من برای شما خواستم گویم انشاءالله شما ایران فهمیدین. ولی برای برادرایی که در این جمع نگفته نماند، برای برادرایی که مقصد قرآن خیلی که حدیث های پیامبرمان، حدیث امام مسلم است که حضرت مثال وقتی گفتنش حضرت هر یک سال یک بار حج بریم، میگه تا 3 بار وقتی که سوالش کردن حضرت سکوت کردن، گفتن نه مقصد در گردن شما فقط واجب این است که یک بار در عمرهاتون روید. یعنی یک بار در گردن ما حج فرضی وقتی امکانیت منشید میریم. دفعه دیگرش برادرای عزیز خیلی نیازمندای زیاد داریم. با خدای مهربان قسم من گاه همین بیمارخانه برادرها را خبرگیری میرم. نفرهایی هستن که در $500 در $600 جراحی در مقصد در نوبت ایستادگی ندارن. تا اگر رفته دستی همو را بگیری، جراحی همو را به جا بیاری، اجازت شده به خدا پاهات هم چک میکنه. ما خیلی بگیم نیازهای زیاد، حتی در بعضی اشخانه برین بچه‌هایی که مثال بگیم طالب علمن، یعنی استودنتن، پیش خدمتی میکنن، هم میخوانن هم پیش خدمتی میکنن. مثلا ما میتونیم که این پولهایی که در اونجا برده صرف میکنیم که بجز مقصد حج‌های تکراری فقط یک امر مستحبه. ببین یک امر مستحبه، ولی دست اینها را گرفتن، دل اینها را خرسند کردن فرض واجبه. ما وقتی اینها را کمک میکنیم هم میخوانن هم مقصد بیشتری وقتشون در کار نه در خواندن صرف میکنن، پگم یا متخصص میشوند در مردم ما، در فرزند ما، در ملت ما خدمت میکنن. آیا این خوب نیست؟ جای داره مردی کارا ایستادگی کار میکنن. من اگر برده $2,000-3,000 همونا در $100 تقسیم کنم، برادرای عزیز با الله قسم ای حجی همون تکراری که تو میکنی
دهها صدها بار به خدا قسم همین ثوابش بالاتره. با الله قسم دهها برابر از او در اینجا ثواب زیاد میگیری. یا در محلات مثال هست که مردم نیازی به آب دارن، به نیازی به تعمیر راه دارن، بسیار چیزایی است که ما مثال در اونجا مقصد مبلغامون صرف کنیم. شما بسیار خدا خواهد در این مسئله هم مالتون زیاد می شود، هم رضایت الله را در میابید. خداوند عاقبتمون بخیر، ایمانمون با سلامت نگه دارد. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.